آخرین چیزهایی که باید توی کار کردن با بخش ساخت اپلیکیشن هوش پلاس بدونید بخش تنظیمات و ساخت اپه که خیلی کوتاه و مختصر براتون توضیح میدم. زیاد چیز خاصی نیست. میرید روی تنظیمات کلیک میکنید، تنظیمات اپلیکیشن رو میزنید. اینجا باید پکیج نیم برنامه رو مشخص کنید. پکیج نیم برنامه تشکیل شده از یک دامینه که .com.ir اینا بهش میگن دامین، اسم کمپانی یا اسم اون شرکت سازنده است و اسم اپلیکیشن. من به عنوان مثال پکیج نیم رو میذارم com.sap، مثلا اسم کمپانیمه، اسم اپلیکیشن مثلا بذاریم خوشه لرن مثلا. الان پکیج نیم برنامه منه. نام فارسی هم مثلا میذارم که آموزش هوش پلاس. نام نسخه و شما نسخه میتونید تغییر بدید و آیکون رو از این قسمت با کلیک بر روی این آیکون عوض کنید. دلیل تولید اپلیکیشن رو میتونید اینجا مشخص کنید. گروهی که توسعه دهنده هوش پلاس هستن دائما مسابقات مختلف برگزار میکنند و حالا تو مسابقاتی که برگزار میکنند بنویسن موقعی مثلا خروجی گرفتن بنویسید که مثلا برای ماراتون فلان میخواید این اپلیکیشن خروجی بگیر که مستقیما برای اون مسابقه و جشنواره ارسال بشه. روی استفاده شخصی من کلیک میکنم و ذخیره رو میزنم. بعد که مثلا روی ساخت اپلیکیشن کلیک بکنم اینجا میتونم هم نسخه آزمایشی از اپلیکیشنم بگیرم هم نسخه نهایی که هر کدومو که من کلیک بکنم میگه که مثلا اگر سایر تست ها گرفتید و اپتون ناقص و تستی نیست درخواست رو بدید. من رو بله بزنم میشه 3 تا بیش نمایش برام بزنید. مثلا من این 3 تا رو انتخاب میکنم و تایید رو میزنم. این شروع میکنه به ارسال پکیج آزمایشی برای سرور خوشه و بعد از 1 روز کاری فایل اپلیکیشن رو در اختیارتون قرار میدن. الان وضعیتش به این حالت در اومده. من رو انصراف بزنم درخواستم لغو میشه و دیگه منتظر چیز نمیمونم. نسخه نهایی هم موقعی بگید که دیگه همه چیزاتون تست کردید، همش اوکیه و میخواید داخل کافه بازار و مارکت و اینا منتشرش کنید. من روی تنظیمات میرم بقیه بخشا رو توضیح بدم. پوش نوتیفیکیشن پوشه کامل ترش یه قسمتیه برای کارهای مختلفی میتونید ازش استفاده کنید. مثلا یک اطلاع رسانی کلی میخواید به همه کاربرانتون بدید که مثلا بیاید اپلیکیشن داخل کافه بازار آپدیت کنید، به روز رسانی کنید. شما میید داخل سایت پوشه که یک سرویس نوتیفیکیشن، سرویس ارسال نوتیفیکیشن، یک آیدی برای خودتون میسازید، یعنی اونجا اپلیکیشنتون رو ثبت میکنید، اطلاعات خودتون رو ثبت میکنید، میگید که من همچین اپلیکیشن دارم و همچین استفاده‌ای دارم. اونجا بهتون یه آیدی و یک آدرسی بهتون میده که اینجا اون شناسه رو وارد میکنید و اینا به هم متصل میشن. دیگه میتونید از طریق پنل پوش نوتیفیکیشن روی اپلیکیشنتون ارسال کنید و کاربراتون نوتیفیکیشن از اپلیکیشن شما بگیرن. پرداخت کافه بازار و تبلیغات تبسل 2 تا امکان بسیار جذابی هستند که احتمالاً در آینده به هوش پلاس اضافه بشن و کلی میشه ازشون درآمد داشت و راههای درآمدزایی رو برای توسعه دهندگان هوش پلاس باز میکنن. تنظیم ظاهر امکانات هم همین چیزایی که ما داریم. مثلا برای پخش ویدیویی همین چیز داشته، برای پخش صدایی همین چیز داریم. ابزار صفحه محتوایی موقعی که مثلا لایک میکنه چه شکلی باشه، موقعی که لایک نکرده چه جوری باشه، این کوچیک و بزرگی چه جوری باشه، پیام خروج، این موقعی که من مثلا اینجا بعد روی برگشت میزنم یه پیام میاد. حتما کادر اینو هم حتی داخل تنظیمات ظاهری تغییر بدم، مثل اینکه متنش رو میتونم تغییر بدم، کادرش ثابت. یا مثلا دکمه کم و زیاد کردن صدا، دکمه همبرگر منو، تمامی اینها داخل هوش پلاس داخل تنظیمات ظاهری امکانات قابل ادیت و تغییرات هستند. امیدوارم که تونسته باشم توی مدت کوتاهی، فکر کنم جمع این ویدیوها شده باشه
حدود 1 ساعت کل قسمت ساخت اپلیکیشن رو براتون توضیح داده باشم. بعد از این سراغ ساخت داستان تعاملی که تمامی چیزایی که من اینجا گفتم تقریبا اونجا هم داریم، ولی چون حالا میخوام براتون خیلی کامل تر جا بیفته اونجا هم یه مروری میکنیم و می‌بینیم که برای داستان تعاملی ساختن چه چیزایی لازمه.